السلام علیکم ناظرین، امیدوارم تمام شما جور باشین، صحتمند باشین. خوش آمدید میگم شما امروز در یک نو ویدیوی خو. امروز ما که دوستاری هستیم طرفی هنوروک که از ما تا آخری ویدیو باشین. کوچم که است ماشاءالله ترقی کرده، روش ترقیه دوڑارا دوستا اینجا است عسکری پارک. دوستا رفته نمسد حیوان میکن. فاینالی میوه خو گرفتیم، حالی بریم پیش، از اونجا یک پترول هم بندازیم. حالی رسیدیم پیش پترول والا. در ملک مسلمان پترول هم گران شده روز در روز. خود دوستا پترول هم انداختیم. خب دوستا فاینالی ما رسیدیم. یک زمان از اینجا تمام آب میمد، حالی آب را تمام گرفته بند کرده. میگه از ما بین زو نالی دو ورسته، از ما بین زو مایه. ایشه شکل چی میشه؟ ها ساس کجا چیکار می؟ جان زوره بخیر گرفت. شکر دعای تو جان. تیاری دیگه ان بخیر. باره می امینار دی دست. از بعد بخیر دیگه. برای جوانا کباب پخته کنیم بس. او خو زبردست کی زبردست. شاست در کباب امروز؟ عمران کیه؟ چیز افسر ما. افسر شوکی؟ افسر چوکی. چوتی هم قدر زیاد نه. بچر معلم بده عمران تو نگفتی ما از چلی آمدم؟ از اب چوکی. اب چوکی را چلی آمدم. واه زبردست. ستاره زشان جان. یار فول 5 استار والا ہے. خب ایمون خسته درم جان دیگه. اوه زبردست زبردست. फाइव विकेट कोई के नहीं दर पड़ता नहीं प्रोग्राम तोड़ गया.
چند بر بیتی جایشم خالی دیگه دوستا. نه نه کار ساکش دوزده. واه واه چی دانه دانه است این. اوکی. خوشم ده. سالی میرمونجی بدیم رانا چیز کباب بده جلسه خود دوستا دیگه جایشم خالی مونان را خوزدی باز از اینجی موری هستیم طرفی جیل. كريم صدق كده كريم صدق لا زور زنا بس كفن ده جانا دم نميل سب بسم الله Nice. चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ. والد رسيد بس مين منك؟ هنا تراري كل ما هنا دخلنا भाई मारो मुझे मारो नहीं ये मजाक हो रहा है. एक सेकंड यार मजाक हो रहा है. دخلنا دي خلنا يا دقيقة بس يا استاذ عقل من أي قسم جايين بريت كت بله دودنا استام دیگر پشت چیکار داده بگی دودنا استا اونا شرم خورده استاد کل اردوش از کامرامین استاد نوما اینش که من ده اینش بیلا مربوط جایشم خالی باید دیگه
بخش بلاري قول دقر بري بلاري دقر زاد النفطة سياسي خبز كشوف كذا अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती।